خب بسم الله الرحمن الرحیم. برنامه نوتپد را باز میکنیم. خب برنامه نوتپد باز شد. درس 11 شما از امیز ویندوز 10 شما می باشد شاگرده عزیز، و این درس را که شما مورد مطالعه قرار میدین در آکسفورد هایر ایژوکیشنال سنتر شما این درس را میخوانید و کسی که شما را تدریس میکنه به اسم امان الله بلخی و شماره تلفن هم 0799 74 03 19 می باشد. اگر سر در فیسبوک هم با ما زدین به اسم امان الله بلخی شما می توانین، یا به اسم آکسفورد هایر ایژوکیشنال در آکسفورد هایر ایژوکیشنال سنتر هم شما میتونید که یعنی سر بزنید. امروز ما و شما که میخوانیم درس ما هنوز در سیتینگ است. امروز ما و شما هنوز تنظیمات میخوانیم. امروز ما و شما در تنظیمات بالای استارت کلیک کرده، بالای سیتینگز. امروز ما و شما اکانت خواندیم، پرسونالایزیشن خواندیم، نتورک و اینترنت میخوانیم. امروز ما و شما چی میخوانیم؟ network and اینترنت میخوانیم. سعی کنین که در نتورک و اینترنت چی گپ است که ما شما باید با اونو آشنایت پیدا کنیم. وای فای. در نخست وای فای سعی کنین که همه شما کسته معلومات یا آشنایی با امی وای فای دارین که هر روز مطمئن هستم که شما از وای فای استفاده میکنید. وای فای ادوانسید آپشن های ادوانسیدش هست که منیفسترکچرش مثلا یا منیفسترک چی در کجا بوده، انتل کوپریشن بوده، دیگه دیسکریپشن چی بوده و دیوایس ورژن و مثلا این دیگه پاش چی بوده. خب دیگه منیج وای فای سیتینگ شما چطور میتونید که تنظیمات وای فای رو چیکار کنید، منیج کنید، یعنی مدیریت کنید ریلیتی تو همه گپا. چنج ادپتر آپشن اینا همه مربوط امی وای فای میشه. ایرپلین مود دو آپشن داریم. گفته که turn this on to stop all wireless communication. گفته اگر ایرا شما چیکار کنین؟ آن کنین، یعنی روشن کنین، تمام وایرلس کمیونیکیشن های شما چیکار میشه؟ استاپ میشه، یعنی توقف میشه. وایرلس دیوایس سعی کنین ما اگر بخوایم وای فای خود را روشن کنم، ما نظامی قسمت وای فای خود را چیکار کنم؟ دقیقاً میتونم که روشن کنم. ما اگر بخوایم خاموش کنم نظامی قسمت ما دوباره چیکار کنم؟ ما وای فای خود خاموش کنم. یوزیج دیتا یا دیتا یوزیج سعی کنید اوورویو. گفته دیتا یوزیج فرام لاست خمیس روز. گفته که وای فای 0 ام بی. سعی کنید از وای فای 0 ام بی بوده. یک چیز مسلم است، یک ما از کامپیوتر هیچ از اینترنت استفاده نمیکنم، یا با کامپیوتر ما اینترنت وصل نمیکنم از طریق وای فای، یعنی 0 ام بی ما هیچ استفاده نداشتم. یک قسمت هم 0 ام بی یک است، چست این قسمت است که تمام امو بخش اینترنت کیبلی را در بر میگیره. کسایی که بخش آیتی میخوانه اینا کسته بخش شبکه میشه که کسایی که بخش شبکه خوانده آشنایت بسیار زیاد با اینها داره. کسی که آیتی است که اونا مثلا در یک ساختمان های مثلا نت میدیه، مثلا کسایی که کامپیوتر کارمند است برای هر کدوم از اینا نت میده دی از اش رو ای بی سی و موت مثل که دی همون رقم برای هر کس یک کیبل میدیه، یعنی یک وای فای میدیه. از همون طریق باز اونا کس چیکار کنه؟ مستقیما کامپیوتر خود را با وای فای وصل کنه. وی پی ان هم یک بخش جدا است که ما بسیار زیاد باید روی وی پی ان بحث کنیم. خود دایل اپ هم در قدیم چی بود؟ مانند که یک شبکه شما رو چیکار کنه؟ اینترنت باید شما خریداری کنین از یک شبکه، باز او را در اول در موبایل وصل میکردین، باز از موبایل از طریق سیم شما از دایل اپ چیکار میکردین؟ یعنی وایرلس شما میتونستین که چی بگیرین؟ وای فای بگیرین.
خب روی از این بحث کردیم. پراکسی هممون پراکسی کامپیوتر شماست دیگه که شما کدام آدرس یوزر پراکسی و پورت کدام آدرس هستن. شاگردای عزیز ای بود از درس امروز ما. درس امروز ما میجا به پایان میرسه.